سلام، من نیلوفرم و داریم رشت رو برمیگردیم. امروز اومدیم با هم خونه میرزا کوچکخان جنگلی رو ببینیم. توی این خونه میشه معماری اصیل رشت رو دید. بریم با هم خونه رو ببینیم تا در مورد خونه میرزا کوچکخان و خود کوچکخان براتون داستانش رو بگم. این خونه که یکی از معدود خونه های قدیمی و تاریخی به جای مونده رشت هست توی خیابون استاد سرا قرار گرفته که یکی از خیابون های قدیمی رشت هست و جالبه که بدونین توی این محله افراد بزرگی زندگی میکردن مثل هوشنگ ابتهاج و محمود نامجو. مساحت این خونه 300 متر است و سنش هم حدوداً میشه گفت 200 ساله. در واقع اینجا خونه پدری میرزا کوچکخان بوده یا بهتره بگم یونس استاد سرایی. خب میدونی اینجوری بوده که لقب میرزا کوچکخان رو پدرش میرزا بزرگ بهش داده. این خونه 2 طبقه است که هر 2 طبقه اون موزه شده و طبقه دوم وسایلی رو میبینیم که همشون متعلق به میرزا کوچکخان نبودن و حتی یه سری از وسایل رو مردم به موزه هدیه کردن، مثل بعضی از ظروفی که میبینیم یا تابلوهای نقاشی که از میرزا کوچکخان هست. اما خب لباسهای قدیمی گیلانی یا وسایلی مثل تسبیح، تفنگ، بعضی از نامه‌های خطی متعلق به خود میرزا کوچکخان بوده. شاید براتون جالب باشه بدونید که میرزا کوچکخان یک اسلحه خونه هم داشته. یکی از خصلت‌های خونه‌های گیلانی تو بودن اتاق‌ها و داشتن کف چوبی و نرده چوبی است و حتی استفاده از در و پنجره‌های چوبی که اینجا هم ما داریم همه اون چیزا رو می‌بینیم. یه اتاق بزرگ و 4 تا اتاق تو در تو داره و بقیه خصلت‌هایی رو هم که گفتم خونه‌های گیلانی داره اینجا هم ما داریم می‌بینیمشون و کلی از وسایل قدیمی گیلکی رو اینجا می‌بینیم که خیلی از اینا مربوط به خود میرزا کوچکخان بودن. خیلی های دیگر رو هم همونجوری که گفتم مردم رشت هدیه دادن به این موزه. قدم زدن روی کف چوبی این خونه واقعا حس نوستالژی داره که به شما پیشنهاد می‌کنم حتما یه بار امتحانش کنید. در مورد این خونه باید بگم که اینجا خونه پدری میرزا کوچکخان بوده و بعد از اونم که میرسه به میرزا کوچکخان. اما بعد از فوت خود میرزا کوچکخان بنا به وصیتش اینجا رو میفروشن. صاحب جدیدش خودش توی طبقه بالا یعنی توی همین طبقه زندگی میکرده و طبقه پایین رو اجاره میداده تا اینکه تصمیم بگیره اینجا رو تخریب کنه. مردم شهر رشت به این تصمیم صاحب این خونه اعتراض میکنن و بعد از اون شهرداری رشت اینجا رو میخره، مرمت میکنه، درستش میکنه و تبدیل میشه به موزه‌ای که امروز
داریم میبینیمش. تا شما لایک و شیر و سابسکرایب میکنید بریم بقیه خونه رو ببینیم و در موردش براتون توضیح بدم. سرخ گل در بیای در بهار مهما بزنه میبراتون در کمین دری. اینجا ایوون طبقه دوم خونه است که در واقع توی معماری گیلانی قدیم ایوان راه دسترسی به همه اتاق‌ها بوده. این ایوان هم با 2 تا راه پله به حیاط وصل میشه و الانم که یه سری از کتاب‌هایی که مربوط به نهضت میشدن و نامه‌های اون دوران و عکس افراد تاثیرگذار اون دوران و کتاب‌های قدیمی و خطی دوران نهضت رو اینجا ما میتونیم ببینیم. ترسم وردکی میکنای وای میبوزای میگوسندای کند ممونه ایزم از دانای باد بورای برد توفای آفتاب تامه سبز چاکنای کوکای دشت دامای سرخ گل در بیای در بهار مهما بزنه. اینم که منم، شما هم میتونید توی این آینه بیاین و سلفی بگیرید و از خودتون عکس و فیلم بگیرید. ترسم آخر بگم این عکس ها هم که هر کدوم از شخصیت های مهم و خیلی مؤثر بودن. شما با دیدن این عکس ها و خوندن وقایع اون دوران میتونید با میرزا کوچکخان و یارانش سفری داشته باشید به قلب تاریخ سیاسی و تاریخ گیلان. ترسم وردکی میکنای وای میبوزای میگوسندای کند ممونه ایزم از دانای باد بورای برد توفای آفتاب تامه سبز چاکنای کوکای دشت دامای سرخ گل در بیای در بهار مهما بزنه میبراتون در کمین دری وشنو برگو. ایوان طبقه اول که داریم الان میبینیم با ایوان طبقه دوم که دیدیمش تنها تفاوتش این است که جلوی این ایوان باز هست، اما کاربریش مثل همون طبقه بالاست و در واقع اینجا هم راه دسترسی به اتاقهای پایین رو فراهم میکنه. طبقه پایین هم موزه است مثل طبقه بالا، اما خب وسایل طبقه دوم رو نداره. اینجا بیشتر روزنامه‌های اون دوره و عکس‌ها رو قرار دادن. شاید این نکته براتون جالب باشه که این خونه قدیمی رو روی سکو می ساختن، یه چیزی مثل سکو مانند. دلیلش هم این بوده که توی گیلان و همه شهرهای شمالی به خاطر رطوبتی که وجود داشته اکثر خونه‌های قدیمی رو روی سکو می ساختن. این سکو از آجر بوده و کمک میکرده که خونه سالمتر و مقاومتر بمونه. سرخ گل در بیای در بهار مهما بزنه میبراتون در. امیدوارم که شما هم با من از دیدن خونه این مرد بزرگ و دلیر لذت برده باشید. مثل همیشه نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره و برام بنویسید دوست دارید جای بعدی که با من می‌بینید کجا باشه.